ممکنه یه نفر بتونه به طور اتفاقی به آینده بره و دنیای کاملا متفاوت رو ببینه؟ امروز میخوایم یه داستان عجیب و باحال رو برات تعریف کنم. داستان پال آمادئوس دیناک، کسی که انگار تو زمان جابجا شد و رفت به سال 3906. من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. تو این داستان میخواییم ببینیم آیا دنیای آینده ممکنه فراتر از تصورات ما باشه و چه چیزایی میتونیم ازش یاد بگیریم. بریم به 2000 سال آینده. دنیا چه شکلی میشه؟ تکنولوژی، زندگی مردم، اوضاع کشورها، ساختمونها، ماشینها و هر چیز دیگه چطوری میشن؟ این سوالا همیشه ذهنمون رو مشغول میکنن و آرزو داریم که ای کاش میتونستیم آینده رو ببینیم. امروز داستان مردی به نام پل دیناک رو برات تعریف میکنم. اون در سال 1884 تو زوریخ سوئیس به دنیا آمد و بعد از درس خوندن معلم زبان آلمانی و فرانسوی شد. سال 1921 پال به کما میره و 1 سال بعد به هوش میاد. بعد از اینکه حالش بهتر میشه به یونان میره و دوباره زبان درس میده. انگار تو دوران کما پال به بیماری سل مبتلا میشه و زمان زیادی براش باقی نمیمونه. سال 1924 قبل از اینکه برگرده سوئیس، صدها صفحه یادداشت دستنویسش رو به شاگردش جورج پاپاچاتزیس میده. شاید فکر میکرد با ترجمه اونا داره به جورج کمک میکنه، ولی تأکید میکنه که اینها رو منتشر نکنه چون میترسید مردم مسخره‌اش کنن. اونها بعد از این دیدار دیگه هیچ وقت همدیگر رو نمیبینن. جورج وقتی یادداشت‌ها رو میخونه میبینه توشون از آینده مثل جنگ هسته‌ای، تسخیر مریخ، تشکیل یک دولت واحد جهانی، وسایل نقلیه پرنده و حتی ارتباط با فرازمینی‌ها حرف زده شده. اول فکر میکرد اینا یک داستان علمی تخیلیه، ولی وقتی ادامه میده میفهمه اینها در واقع دفتر خاطرات پال دیناک بوده. پال نوشته که چطور در دوران کما به 2000 سال بعد رفته و از خواب بیدار شده. داستان پال از می 1921 شروع میشه، همون موقع که تو زوریخ داشت تدریس میکرد. یک دفعه سرگیجه میگیره و بعد به بیمارستان میبرنش. پال تب شدیدی میکنه و بعد از چند ساعت بیهوش میشه و به کما میره. مدتی که پال تو کما به سر میبرد تقریباً 1 سال شد. بعد از 1 سال کم کم به هوش میاد، ولی بیمارستانی که توش بوده اصلا شبیه اون بیمارستانی که میشناخت نیست. آدمای اطرافش لباسای عجیب به تن داشتن و به زبونی غریبه حرف میزدن. با اینکه پال معلم زبان بود فقط چند کلمه رو متوجه میشه. سعی میکنه با اونا حرف بزنه ولی هیچ کس حرفش رو درست نمیفهمید. تا اینکه یک دکتری که آلمانی بلد بود تونست تا حدی باش ارتباط برقرار کنه. اون دکتر به پال میگه که اسم تو آندریاس نورفم هست و تو یک استاد فیزیک معروفی هستی که تصادف کردی و اینجا بستری شدی. پال هم اول قبول نمیکنه، ولی وقتی تو آینه نگاه میکنه یک چهره غریبه میبینه. از این موضوع شوکه میشه و گریه میکنه و میگه من یه معلم زبان ساده از سوئیسم و نمیدونم چه اتفاقی افتاده. پزشکا به کلمه سوئیس واکنش نشون میدن و ازش میپرسن میدونی الان چه سالیه؟ پال میگه 1922، ولی اونا بهش میگن که الان سال 3906 هست.
پال حسابی تعجب میکنه و وقتی پرده های پنجره رو کنار میزنه ساختمون هایی میبینه که تا آسمون بالا رفتن و وسایل نقلیه‌ای که انگار جاذبه زمین رو نادیده میگیرن از جلوی پنجره عبور میکنن. پال از شدت شوک دوباره بیهوش میشه. وقتی پال به هوش میاد پزشکا بهش میگن که فکر میکردن اون از ضربه مغزی رنج میبره، اما بعدش باور میکنن که اون از گذشته اومده. اونا از یک پدیده نادر به اسم جابجایی هوشیاری حرف میزنن که ذهن یک نفر میتونه به بدن یک نفر دیگه منتقل بشه. اونا میگن وقتی آندریاس نورتفام تو تصادف مجروح شده به مدت 15 دقیقه از نظر بالینی مرده بوده و تو همین لحظه این جابجایی اتفاق افتاد. یعنی ذهن پال دیناک به بدن آندریاس نورتفام در آینده منتقل شده. پال هم از این ماجرا تعجب میکنه و ازشون میپرسه که چطور این ممکنه. اونا هم توضیح میدن که زمان پیوسته نیست و آگاهی در همه زمانها وجود داره، حتی اگر این اتفاق خیلی نادر باشه. یک مردی به اسم استفان، دوست صمیمی آندریاس نورتفام، به پال معرفی میشه. پزشکا تصمیم میگیرن که فقط استفان و چند تا دکتر از هویت واقعی پال خبر داشته باشن. بقیه باید فکر کنن که این همون آندریاسه. استفان قبول میکنه هر روز با پال ملاقات کنه و در مورد دنیای جدید و چیزهای مختلف بهش اطلاعات بده. پال تو سال 3906 متوجه میشه که دنیای انسانها خیلی عوض شده. دیگه خبری از بیماریهای گذشته نیست و جامعه خیلی پیشرفته شده. تکنولوژی‌هایی مثل اینترنت، وسایل نقلیه پرنده و حتی ارتباط با موجودات فرازمینی به زندگی عادی تبدیل شدن. روابط انسانی هم عمیق‌تر و اخلاقی‌تر شده. پال هر روز بیشتر از این دنیای جدید یاد میگیره و با استفان درباره جامعه و زندگی تو اون زمان صحبت میکنه. پال کم کم متوجه میشه که ذهنش میتونه مستقل از زمان حرکت کنه. اون فکر میکنه اگر بتونه به زمان خودش برگرده شاید بتونه از وقوع فاجعه های آینده جلوگیری کنه، اما در عین حال نمیدونه چطور باید به زمان خودش برگرده و آیا کسی تو این راه بهش کمک میکنه یا نه. در نهایت تصمیم میگیره که تو همین زمان بمونه و به زندگی تو دنیای جدید ادامه بده. پال تو یادداشت‌های خودش تمام تجربیاتش رو ثبت میکنه و به زندگی در این دوران جدید عادت میکنه. اون متوجه میشه که زندگی انسان‌ها در این زمان خیلی متفاوت از چیزی بوده که قبلا تصور میکرده. اون هر روز با این تجربه جدید زندگی میکنه و از آموخته‌هاش استفاده میکنه. پال دیناک وقتی جوون بود عاشق دختری از دهکده‌شون به اسم آنا شد. آنا هم بهش علاقه داشت ولی خانواده‌اش تصمیم داشتن اون با کس دیگه ای ازدواج کنه. یک روز توی یکی از آخرین لحظات با هم بودنشون روی یک تپه نشسته بودن که دور و برش پر از گل بود. پال دلش میخواست اون روز هیچ وقت تموم نشه چون میدونست که دیگه آنا رو نخواهد دید. آنا هم بهش گفت دیگه بسه، بیا برگردیم. ولی پال ازش خواست قول بده که دوباره هم ببینتش. آنا هم قبول کرد و گفت دفعه بعد که اینجا همدیگه رو دیدیم یه تاج گل میسازم که بذاری روی سرم. وقتی پل دیگه هیچ وقت آنا رو ندید این موضوع همیشه فکرشو مشغول میکرد و دلشکستگیش همیشه باهاش بود. مدام دعا میکرد یه نشونه ای از عشق ابدی آنا ببینه. شاید بپرسید این ماجرا چه ربطی به سفر به آینده داره؟ اما ربطش اینه که بعد از اینکه دیناک یک سال رو تو سال 3906 با مردم اون زمان گذروند با زنی به اسم سیلویا آشنا شد.
اونا تصمیم گرفتن یه روز با هم برن سفر. با یک وسیله پرنده رفتن که تقریبا میتونست فوراً اونا رو به هر جایی از کره زمین ببره. پال تصمیم گرفت که به دهکده قدیمی خودش سر بزنه. وقتی رسیدن درست به همون تپه‌ای رفتن که سالها پیش پال و آنا برای آخرین بار همدیگر رو دیده بودن. مثل اون روز گلها همه جا شکوفه داده بودن. در حالی که اونا نشسته بودن و صحبت میکردن، سیلویا یک تاج گل از همون گلهای اطراف درست کرد. بعد به پل نگاه کرد و گفت خب بس دیگه، بیا برگردیم. بعد تاج گل رو به پال داد و ازش خواست که اون رو روی سرش بذاره. پال خشکش زد. این همون نشونه ای بود که سالها براش دعا کرده بود. تناسخ. بله، بعدن که با استفان درباره این اتفاق صحبت کرد، استفان بهش گفت که شاید سیلویا روح تناسخ یافته آناست که 2000 سال بعد به قولش عمل کرده. اون شب پال دیناک احساس میکرد چشماش سنگین شدن. به این فکر افتاد که آیا بالاخره میتونه بخوابه یا نه. در نهایت آندریاس نورفام بعد از 1 سال بیخوابی برای اولین بار خوابید و در سال 1922 پال دیناک از کمای 1 ساله بیدار شد. داستان پال آمادوس دیناک واقعا جذابه. اما واقعا چه اتفاقی براش افتاد؟ آیا داستانش واقعی بود؟ این داستان عجیب پال دیناک و سفرش به آینده به ما نشون میده که آگاهی و زمان شاید خیلی پیچیده تر از چیزی باشن که ما فکر میکنیم. آیا ممکنه یه روز ما هم تو آینده زندگی کنیم؟ یا شاید زمان اونطوری که تصور میکنیم پیوسته و خطی نباشه؟ بعضیا به شباهت بین داستان ما که شرح وقایعی از آینده رو ارائه میده و داستان سایه‌ای خارج از زمان نوشته لافکرافت اشاره میکنن. داستان لافکرافت به صورت یک دفتر خاطرات نوشته شده و شخصیت اصلی داستان به کما میره و در زمانی متفاوت از خواب بیدار میشه. در اینجا دیناک در آینده بیدار میشه و شخصیت داستان لافکرافت در گذشته بیدار میشه. داستان سایه‌ای خارج از زمان در سال 1936 منتشر شد، اما سرگذشت دیناک در سال 1972. بنابراین حتی اگر داستان دیناک از اثر لافکرافت الهام گرفته باشه، هیچ مدرکی برای اثبات اینکه در دهه 1920 توسط دیناک نوشته شده وجود نداره. حالا داستان کتاب لافکرافت چی بوده؟ داستان سایه‌ای خارج از زمان لافکرافت درباره ناتانیل پیسلی، یک استاد اقتصاد تو دانشگاه آرکهامه. تو سال 1908 یک حمله عصبی بهش دست میده و به مدت 5 سال میره تو کما. وقتی از این حالت میاد بیرون، خودش هیچی از اون مدت یادش نمیاد، ولی خانواده و دوستاش میگن تو این 5 سال هوشیار بوده و رفتار خیلی عجیبی داشته. بعد از بیداری، پیسلی شروع میکنه به دیدن خوابهای عجیب و خاطراتی که انگار مال خودش نیستن. کم کم میفهمه که تو اون 5 سال ذهنش توسط موجودات بیگانه‌ای به اسم یانگ تسخیر شده بودن. این موجودات میتونن تو زمان سفر کنن و ذهنشون رو با موجودات هوشمند تو دوره‌های مختلف عوض کنن تا اطلاعات جمع کنن. پیسلی متوجه میشه که ذهنش تو اون مدت به یک دوره خیلی قدیمی منتقل شده بود، جایی که یک تمدن باستانی روی زمین بوده و یانگ ها اونجا حکومت میکردن. این موجودات قدرت ذهنی خیلی بالایی داشتن و میتونستن تو زمان و مکان جابجا بشن.
در نهایت پیسلی برای کشف حقیقت میره استرالیا و شهری که تو خاطراتش دیده بود رو پیدا میکنه و میفهمه که تمام اون تجربه ها واقعا اتفاق افتاده بودن. این داستان مثل بقیه کارهای لافکرافت پر از مفاهیم پیچیده درباره زمان و ناشناخته های عجیب دنیاست. برمیگردیم به داستان خودمون. شاگرد دیناک یعنی جورج پاباچاتزیس یه دروغگو بوده؟ نمیشه اینطور فکر کرد. جورج پاباچاتزیس استاد حقوق و روشنفکر بسیار محترمی بود. اون حتی به عنوان حقوقدان در شورای عالی دولتی یونان خدمت میکرد که مثل دادگاه عالی اونا بود. اون یک مرد بسیار جدی بود و به حقوق اداری و علوم اجتماعی و انسانی علاقه زیادی داشت. اینها مطالبی بودند که در دفتر خاطرات پال دیناک مطالعه کرده بود. اما باید گفت که هیچ راهی برای مطمئن شدن از واقعی بودن این نوشته ها وجود نداره.